جلسه سوم از جوابی ملحدین. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. دوستان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رسیدیم به قسمت سوم از جوابی ملحدین، یا همون اشخاصی که منکر خدا و رسول خدا و دین و قیامت و زندگی بعد از مرگ هستن. منتها خواهشی که از شما عزیزان دارم اینه که شما برای رسیدن به اصل مباحث ملحدین عجله نکنید. چرا؟ چون که قراره و مقصد بنده از صحبت کردن به نسبت این موضوع صرفاً باز کردن شبهات یا جواب دادن شبهات ملحدین نیست، بلکه مقصد بنده اینه که اون اشخاصی که این کلاس ها را و این گفتگوها را دنبال میکنن چنان لیاقتی در اونها انشاءالله به وجود بیاد که بتونن دیگران را اصلاح بکنن، بتونن به نسبت دوستان و آشنایان و اطرافیان خودشون هم جوابگو باشن. لذا شما برای رسیدن به اصل مباحث شبهات ملحدین انشاءالله عجله نکنید. در این قسمت هم قراره به یک سوال مسلمان ها نسبت به ملحدین انشاءالله جواب داده بشه. سوال از این قراره که آیا به نسبت به وجود آمدن چنین اشخاصی در جامعه انسانیت در میان امت اسلام، آیا نبی خدا علیه السلام به نسبت این موضوع پیشگویی کرده اند؟ خبری از طرف الله متعال به ایشون داده شده و ایشون به امت خود در این مورد راهنمایی کردن یا نه؟ بله، در این مورد نبی خدا علیه السلام در احادیث مختلفی امت خود را راهنمایی کردن. احادیث معروفی هستند، لذا بنده اسم کتاب ها را نمیبرم، چون که در خیلی از کتاب های حدیثی مطالبی که میخوام از کتب حدیث براتون بیان بکنم کاملا آمده. چنانکه حدیث مشهوری رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودن یأتی الشیطان احدکم، فرمودن که بله یکی از شیطان ها به نزد شما میاد. وقتی شما لفظ شیطان را در قرآن و احادیث مطالعه میکنید و از نظر شما میگذره، فقط نظرتون به طرف جنیات نباشه که بله شیطان از جنیات هست. نخیر، اینطور نیست، بلکه در آخرین سوره قرآن الله متعال فرمودن من الجنة والناس، همین شیاطین از انسان ها هستن و از جنات هستن. همینطور در آیه 112 سوره انعام الله متعال فرمودن و كذلك جعلنا لكل نبی عدوا شیاطین الانس والجن. بله، الله متعال فرمودن که برای ما برای هر نبی شیطان های از جنات و انسان ها برای انبیا الله متعال میفرمایند که برای ما دشمن قرار دادیم. لذا وقتی لفظ شیطان در احادیث قرآن آمده ما باید متوجه باشیم که اینجا فقط شیطان های جنی مراد نیستن، بلکه شیطان اون شخصی هست که از خدا و رسول خدا و دین و دیانت که الله متعال برای ما فرستاده از اون روی گردانید. بله، نبی خدا به نسبت این موضوع پیشگویی فرمودن که یأتی الشیطان احدکم، یکی شیطان های انسی یا جنی پیش شما میاد فیقول من خلق کذا من خلق کذا، چه کسی اینا اینطور آفریده، چه کسی اینا اینطور آفریده. همینطور رو مخلوقات نظر خواهی میکنه تا جایی که صحبت را تا اینجا پیش میبره که نهایتا پناه بر خدا سوال میکنه من خلق ربک، خدای تو را کی خلق کرده؟ تو که میگی همه اینا را خدا خلق کرده، رب من خلق کرده. نهایتا سوال را تا اینجا پیش میبره که بله خدا را کی خلق کرده، رب تو را کی خلق کرده. نبی خدا در اینجا راهنمایی فرمودن هر وقتی که شیطان های انسی یا جنی به نسبت این موضوع صحبت را تا اینجا پیش بردن، فرمودن که شما فلیستعن بالله ولینتهی، پس شما پناه بر خدا ببرین، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم گفته و از این صحبت و از وسوسه ها باز بیایید. همینطور در روایت صحیح دیگری آمده نبی خدا فرمودن لا یزال الناس یتساءلون، همینطور انسان ها ما بین خودشون پرسش پاسخ را همینطور ادامه خواهند داد حتی یقال هذا، تا که نهایتا این گفته میشه که خلق الله الخلق، بله ما این را قبول داریم که همه این مخلوقات را الله آفریده، اما فمن خلق الله، سوال آخری این را فرمودن که چه کسی الله را خلق کرده.
نبی خدا فرمودن فمن وجد من ذلك شیئا، کسی که چنین سوالی، چنین وسوسه ای را در وجود خودش پیدا بکنه، نبی خدا فرمودن که فلیقل آمنت بالله و رسوله، این شخص این کلام را با خودش تکرار بکنه که آمنت بالله و رسوله، یعنی ایمان آوردم به الله و پیامبران او. لذا همینطور برادران گرامی، اگر احیانا انسانهای جنی یا انسانهای شیطانهای انسی یا شیطانهای جنی آمدن ما را وسوسه کردن، اینجا تنها راه و چاره همینه که ما به الله متعال پناه ببریم، چرا که خود ذات الله متعال چنان ذاتی است که انسان از فهم و درک قدرت او عاجزه، چه برسه به خودش. از فهم قدرت الله متعال انسان عاجز هست، چه برسه به ذات او تبارک و تعالی. و چنین وسوسه‌ای برادران گرامی این مخالف ایمان و اسلام و دین هم نیست، یعنی از این نظر که انسان بر این مؤاخذه نمیشه تا زمانی که این را بر زبان نیاره. بعضا هستن دوستانی که خیلی پریشان میشن، ما در قلب خود خیلی وسوسه ها پیدا میکنیم. صحابه کرام رضی الله عنهم هم چنین میشدن. صحابه رسول خدا فرمودن یا رسول الله انا نجد فی انفسنا ما یتعدم، یا رسول خدا ما در اندرون خود، در قلب خود چنان وسوسه های ما را به وجود میاد که ما را خیلی ناراحت میکنه. نبی خدا فرمودن او ما قد وجدتموه، فرمودن آیا واقعا چنینه که شما وسوسه های میشین و این وسوسه ها شما را ناراحت میکنه؟ صحابه فرمودن بله یا رسول خدا. نبی خدا فرمودن ذلک من کمال الایمان، فرمودن که بله این از کمال ایمان شما هست، یعنی ایمان شما در رشد میکنه و این از کمال ایمان شما هست که در وجود شما چنین وسوسه هایی به وجود آمده. لذا اینکه انسان وسوسه نشه این چیزی محال هست. نبی خدا را الله متعال خود دعا یاد دادن رب اعوذ بک من همزات الشیاطین و اعوذ بک رب یحضرون. نبی خدا با اون نبی بودنش الله متعال به او دستور داده که از اون وسوسه های شیطان های انسی و جنی با الله متعال پناه ببرن. پس این آیه هم برای ما بهترین دوا هست. غالبا آیه 97 96 97 سوره انبیاء هست، رب اعوذ بک من همزات الشیاطین و اعوذ بک رب یحضرون. لذا بله نهایت بحثی که در این جلسه با هم داشتیم این شد که نبی خدا علیه السلام به نسبت این موضوع خبر دادن و وسوسه هایی که بعض انسان به نسبت این موضوع میشه، این مباحث و این وسوسه ها خلاف ایمان اسلام ما نیست، از این نظر که یعنی ما به نسبت این موضوعات تا زمانی که این مطالب را بر زبان نیاوریم مؤاخذه نخواهیم شد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.